سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. من حسام هستم و امروز قراره که در مورد گوشی ردمی 10C باهاتون صحبت بکنم که یه گوشی اقتصادی، قیمتش در زمانی که من دارم ویدیو رو رکورد میکنم نزدیک 4 میلیون تومنه. ولی خب همین ابتدای ماجرا باید خیالتون راحت بکنم، ارزش خرید این گوشی به شدت بالاست. توی همین بازه قیمتی رقبای دیگه هم داره، مثلا گوشی گلکسی A03 یا پوکو C31 یا حتی از برند نوکیا G10 که میتونید یه نگاهی به اونا بندازید. ولی خب همه اونا به نظرم که رقابت سختی رو میتونن با گوشی ردمی 10C داشته باشن. خب در مورد طراحی اون باید بهتون بگم که به نظرم طراحی خیلی زیبایی داره، خیلی نازک طراحی شده، جنس بدن از پلاستیکه. ولی خب پنل پشتی یه بافت زبری داره که کمک میکنه خیلی خوش دست‌تر باشه، سر نخوره از توی دستتون. پشت گوشی روی پنل پشتی یه ماژول مربعی شکل رو داریم که هم دوربین اونجا قرار گرفته و هم سنسور اثر انگشت که خب پیدا کردنش ممکنه یه مقدار سخت باشه، ولی سرعت خیلی خوب و قابل قبولی داره. توی این بازه قیمتی خیلی اتفاق مثبتیه. پاور باتن رو داریم که سمت راست قرار گرفته به همراه دکمه برای کم و زیاد کردن صدا. بالای گوشی جک 3.5 میلیمتری رو داریم. سمت چپ هم یه درگاه که میتونید همزمان 2 تا سیم کارت به همراه یه دونه مموری میکرو SD داشته باشید. ظرفیتایی که این گوشی باش عرضه میشه 64 و 128 گیگابایته. پایین گوشی هم که پورت USB Type-C رو داریم به همراه یه اسپیکر مونو که کیفیت صدای خیلی معمولی رو میتونه در اختیارتون قرار بده. ردمی 10C باتری 5000 میلی آمپر ساعتی داره که خب خیلی خوبه، بیش از یک روز میتونید روش حساب باز بکنید و با یه شارژر 10 واتی عرضه میشه که توی 2.5 ساعت میتونید اون رو فول شارژ بکنید. ولی خبر خوب اینه که از شارژر 18 واتی پشتیبانی میکنه، ولی خودتون باید به صورت جداگونه برید و این شارژر رو تهیه بکنید که در اون صورت نیم ساعت زودتر، یعنی در حدود 2 ساعت طول میکشه که بتونید باتری اون رو از 0 تا 100% شارژ بکنید. در مورد عملکرد اونم باید بهتون بگم که شیائومی از چیپست اسنپ دراگون 680 توی اون استفاده کرده که چیپست خیلی محبوبی. البته توی گوشیایی که قیمتشون نسبت به ردمی 10C بالاتره، مثل گوشی آنر X8 X9 یا حتی گوشی هواوی نووا 9 SE یا حتی گوشی ردمی نوت 11 از برند سامسونگ، گوشی گلکسی A23 که خب توی همین گوشیایی که بهشون اشاره کردم از همین چیپست استفاده شده. این گوشی یعنی ردمی 10C 4 به اضافه 1 گیگابایت رمشه و خب تجربه کاربری خیلی نرم و روانی در اختیارتون قرار میده. اپ‌های مختلف رو به راحتی میتونید توش اجرا بکنید با یه سرعت قابل قبولی. حتی میتونید باهاش بازی هم بکنید، گیمینگ رو پیش ببرید. مثلا برای نمونه من کال آف دیوتی رو روش نصب کردم، روی تنظیمات گرافیکی مدیوم تونستم که فریم ریت قابل قبول رو ازش بگیرم، داغم نکرد، یعنی دمای گوشی خیلی افزایش پیدا نمیکنه. گیم های دیگر رو هم میتونید روش نصب بکنید، گیم هایی که خیلی سنگین نیستن و در این حد باهاش کار بکنید. با اندروید 11 و رابط کاربری میوای 13 عرضه میشه و شیائومی قول داده که 2 تا آپدیت اصلی رو هم براش عرضه بکنه. میرسم به صفحه نمایش این گوشی که پنل IPS LCD 6.7 اینچی داره، رفرش ریت 60 هرتزیه و خب رزولوشن اون هم HD پلاس. خیلی انتظار زیادی رو نمیتونیم توی این بازه قیمتی داشته باشیم، ولی به نظر من عملکردش خوبه. یه پنل خوبیه که رنگ‌های خوبی رو میتونه در اختیارتون قرار بده. توی ستینگ اون یه گزینه وجود داره به اسم کالر اسکیم که اونجا میتونید رنگ‌ها رو تغییر بدید و من واقعاً از کیفیتی که این صفحه نمایش داره راضی هستم. باید به این نکته دقت بکنید که ممکنه شارپ ترین پنلی که توی این بازه قیمتی وجود داره نباشه، ولی خب میتونید تماشای محتوا رو هم باهاش پیش ببرید و از کیفیت نسبی اون لذت ببرید. یه نکته جالبی که در مورد دوربین‌های فوجی وجود داره قابلیت استفاده از حالت فیلم سیمولیشنه که میاد یه لایه روی عکس‌ها یا ویدیوتون اعمال میکنه. به نظرم شیائومی در مورد دوربینای این گوشی تصمیم خیلی درست و خوبی رو گرفته. به جای اینکه بیاد چند تا دوربین بی‌کیفیت رو قرار بده، اومده از یک دوربین اصلی با رزولوشن بالا استفاده کرده، کیفیت قابل قبولی رو میتونه بهتون ارائه بده به همراه یه دونه دوربین برای تشخیص عمق. اومده کیفیت رو بر کمیت ترجیح داده و این دوربین 50 مگاپیکسلی میتونه عکسای خیلی خوبی رو در نور کافی و حتی موقعی که نور یه مقدار کمتر میشه ثبت بکنه. داینامیک رنج قابل قبولی داره، جزئیات توی اون به اندازه کافی هستن.
سنسور این دوربین رو سامسونگ تولید کرده، ایزوسل سامسونگ و خب باید بهتون بگم که میتونید عکسای خیلی خوبی رو باهاش ثبت بکنید. نایت مود هم کمک میکنه که بتونید عکسای بهتری رو باهاش ثبت بکنید. اکسپوژر عکستون افزایش پیدا میکنه توی نقاط تاریک عکس یا در واقع سایه ها میتونید جزئیات بیشتری رو ببینید. من یه مقدار فراتر هم رفتم، گوشی روی سپایه قرار دادم و به وسیله حالت پرو مود توی 15 و 30 ثانیه عکاسی کردم با ایزو 100 که کیفیت جالبی رو بهم میداد. این نشون میده که برای کسایی که خلاق هستن دوربین این گوشی میتونه ابزار جالبی باشه. تصویربرداری هم با رزولوشن فول اچ دی و سرعت 30 فریم بر ثانیه باهاش قابل انجامه که اونم کیفیت خوبی رو داره. فقط متاسفانه دیگه استابیلایزیشن یا لرزشگیری وجود نداره که در واقع تصویربرداری نرم و روون رو بتونید به واسطه اون تجربه بکنید. دوربین سلفی اون هم رزولوشن 5 مگاپیکسلی داره، خیلی انتظار بالایی رو نباید ازش داشته باشید ولی خب کارتون رو راه میندازه. در مورد پورتریت مود هم باید بهتون بگم که عملکرد نسبتا قابل قبولی رو میتونه بهتون ارائه بده و سوژه رو از بک‌گراند جدا بکنه. خب بپردازیم به سوالاتی که در مورد این گوشی وجود داره. پرسیدن که آیا نوتیفیکیشن LED داره؟ نه. پرسیدن که آیا برای گیمینگ میتونه گزینه خوبی باشه؟ واقعا باید برای گیمینگ بیشتر هزینه بکنید که یه گوشی رو برید سراغش که چیپست بهتری داره، اما خب ردمی 10C هم کارتون رو لنگ نمیذاره و میتونید با گرافیک متوسط گیم‌های مختلف رو تجربه بکنید. خیلی نباید سراغ گیم‌هایی برید که سنگینه. پرسیدن که آیا بلاستر یا سنسور مادون قرمز داره؟ نه متاسفانه و این سنسور از این گوشی حذف شده. خب در نهایت باید بهتون بگم که به نظرم ارزش خرید این گوشی به شدت بالاست. حتما بهتون پیشنهادش میکنم. چیپست خیلی خوبی داره، صفحه نمایش خوبی داره، باتری اون ظرفیتش واقعا بالاست و یه دوربین اصلی با کیفیت داره که میتونید عکسای خیلی خوبی رو باهاش ثبت بکنید. خب واقعا از این گوشی اقتصادی چه انتظاری داریم؟ تقریبا همه اونها رو پوشش میده. توی کامنت ها بنویسید که نظر شما در مورد این گوشی چیه. خیلی ممنونم که این ویدیو رو تا انتها تماشا کردید. اگر این ویدیو از طریق پلتفرم یوتیوب تماشا میکنید حتما این کانال رو سابسکرایب بکنید، اون زنگوله کنارش رو هم بزنید. یادتون باشه که توی کانال یوتیوب ما میتونید ویدیوها رو با کیفیت 4K تماشا بکنید. خیلی ممنونم که کامنت میذارید، نظر میدید و امیدوارم که این اتفاق یه روند ادامه دار باشه. مرسی.